یه سری سوال ازت دارم. این علامت حاکم بزرگ است. مکالمه، موسیقی، ویدیو انکر P25 آیو داریم از مجلس ساندکور. بریم ببینیم. سلام، من پریسا هستم. خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه با من. امروز قراره ایفون انکر P25 آیو با هم دیگه بررسی کنیم، مکالمه‌شو ببینیم، کیفیت موزیکشو ببینیم، قرارگیری تو گوششو ببینیم که چه جوریه. با من باشین تا آخر ویدیو. ولی قبلش لطفا خرید حتما از خودمون بروز کالا با you.com و فروشگاه حضوریمون گرگان انجام بدین. پیج اینستاگرام آپارات یوتیوب ما رو فالو کنین. اگه سوالی هم داشتین حتما تو کامنت ها ازمون بپرسین. مرسی. خب بریم هم دیگه طراحی و جنس بدنه و جنس ایفونای این هندزفری رو نگاه کنیم. اول از همه کیس این ایفون یه کیس تقریبا این چیزی بین مربع و بیضیه که مربعه ولی حالا گوشه هاش گردتره. پلاستیک مات و روش لوگوی انکر به صورت براقه. جنس سریای ایرفون خود ایرفون سیلیکونیه و جنس بدن ایرفون هم ترکیبی به صورت پلاستیک براق و سفید ازش استفاده شده. یه دونه بندم داره که میتونید ازش استفاده کنید. خب وزنش اندازه بگیریم. وزن کیس تقریبا 46.7 گرمه و وزن ایرفون ها هر کدوم 4.5 گرمه. حالا کیس خالی 37.5 گرمه. البته خب بندش هم یه وزن خیلی ناچیزی داره که حالا ما این در نظر نگرفتیم. ابعاد کیس اگه بخوایم اندازه بگیریم تقریبا 5.4 سانتی متر میشه در 5.9 سانتی متر. خیلی شبیه دایره است. اختلاف طول و عرضش کم بود. ارتفاعش هم تقریبا 2.9 سانتی متره. حالا خود ایرفون ها رو اندازه میگیریم. فقط ساقه بیرونیش رو من اندازه میگیرم. ساقه بیرونیش هم میتونیم بگیم 3 سانت بود. بریم برای اتصال این ایرفون. این ایرفون نرم افزار داره و ما برای بهتر استفاده کردن، یعنی برای استفاده بهتر از همه امکاناتش باید از نرم افزارش استفاده کنیم. توی پلی استور یا توی اپ استور ترجیحاً اسم ساندکور رو می‌نویسیم، سرچ می‌کنیم، پیداش می‌کنیم و دانلودش می‌کنیم. خب نرم افزار نصب شد، بازش می‌کنیم، دسترسی‌ها رو بهش میدیم. البته اگر دلیل خاصی داریم میتونین دسترسی رو بهش ندیم، ولی عموما دسترسی رو بهش بدین جلوتر به مشکل نمیخورین. خب با بلوتوث سرچش میکنیم. یه خوبی که نرم افزار ساندکور داره اینه که شما میتونین هم حساب کاربری داشته باشین، هم اسکیپ کنین و وارد حساب کاربریتون نشین. اما ترجیحاً اگه وارد حساب بشین خیلی بهتره.
اگر توی نرم افزار نتونستین ایرفونتون رو پیدا کنین، میتونین وارد بلوتوث شین و توی بلوتوث دنبالش بگردین. ولی خب یه مشکلی که من با ایرفون های ساندکور داشتم این بود که حتما شما باید ایرفون ها رو از کیس خارج کنین. من اینکه در کیس باز باشه کفایت نمیکنه. حتما باید ایرفون ها از کیس خارج بشن. وقتی این کار انجام بدین راحت براتون کانکت میشه. بریم سراغ رابط کاربری این ایرفون. البته من این نرم افزار رو قبلا هم رابط کاربریش رو تست کرده بودم، تو ویدیوهای قبلی میتونین ببینین. وارد محیط نرم افزار که بشین یه همچین صفحه‌ای میبینین. قسمت بالایی رو اگر شما لمس کنین وارد پشتیبانیش میشین یا همون توضیحات اضافه‌ای که بهتون داده. اسم ایرفونتون میاد، P25i، سریال نامبرش میاد و حالا گارانتیش و چیزای دیگه. شما از اینجا میتونید مطمئن بشین که ایرفونتون اصلیه. البته اگه اصلی نباشه به نرم افزارتون متصل نمیشه. توی قسمت مور ستینگ شما میتونید تاچتون رو خاموش روشن کنین و همینطور فیرم‌ور ورژنتون رو آپدیت کنین. اگر ایرفون ها رو توی کیس بذارین اتصال قطع میشه و باید مجددا از توی کیس درش بیارین. توی قسمت اکولایزر میبینیم یه سری اکولایزرها از پیش تعیین شدن و میتونین انتخابش کنین یا همون میتونین حالت اختصاصی ایرفون های ساندکور مثل ساندکور سیگنیچر رو انتخاب کنین و روشنش کنین. قسمت کنترل شما میتونین هر کدوم از حالا کنترل هایی که میخواین و برای کنترل لمسی روی ایرفونتون تقسیم بندی کنین و ازش استفاده کنین. خب این قسمت پایین‌تر فایند دیوایس رو داریم و گیمینگ مود. فایند دیوایسش صداش خیلی ضعیف بود، یعنی اگه ایرفون تو گوشتون باشه شما میتونین این صدا رو بشنوین، اگر نباشه که به نظر من اصلا نمیشنوین. و گیمینگ مودش رو داریم که شما برای استفاده از گیمینگ مود حتما باید تو قسمت اکولایزر ساندکور سیگنیچر رو خاموش کنین یا کلا اکولایزرتون از دسترس خارج میشه و وارد گیمینگ مود میشین و همینطور برعکس. این قسمت ساقش کامل بیرونه، خودش هم توی گوش کامل بیت شده. چجوریه؟ اوکی، کامل کیپ میکنه. راضیم نسبت به اون T13 انکدو خیلی بهتره. میذارم داخل. اول گوش راست و چپش مشخصه. خیلی خوبه به نظرم. کیپ قشنگ واسه ورزش اینا که عالیه. ولی خب البته خیلی اصلا مثل من سر سیلیکونی در کل نمیتونن بذارن، ولی رو گوش من قشنگ قرار میگیره. اومدیم بیرون توی خیابون، ماشینا رو ببینین. اومدیم اینجا که تست موزیک رو بگیریم ببینیم چطور عمل میکنه. یه نگاه به ماشینا و خیابون بندازین. ایرفون میذارم تو گوشم، بریم برای تست. من موزیک رو باهاش گوش دادم، خوبه ها، ولی رو ولوم متوسط، یعنی سکوت مطلق نمیرم برای گوش دادن. کیفیتش اوکیه ولی میگم سکوت مطلق هیچ جا نیست. پخش موزیکش خوبه ولی نویز کنسلینگش اونجوری که باید باشه نبودش. یعنی به نظر من از 10 مثلا 8 میگیره. حالا ببینیم بقیه چجوریه نظرشون. بریم اول با یک
آهنگ سنتی تست. یه آهنگ دیگه. خیلی موسیقیش خوبه. بعدا موسیقیش خیلی خوبه. بیس بالا، یعنی اگه موسیقی بیس دار گوش کنی بیس بالا. موسیقی سنتی هم حتی خب خیلی موسیقی سنتی ما این ایرفونا مناسب نیست واسش، ولی خب به نظر من خیلی من راضی بودم از موسیقیش. بعد با ولوم متوسط هم گوش دادی؟ آره راضی بودی؟ کلا من راضی بودم. خیلی در کل نظر منم همون نظر شماست. به نظرم نویز کنسلینگشون طوری که باید باشه، چون الان مثلا نسبت به انکر R50i میتونیم بگیم تفاوت آنچنانی نداره. حالا شاید یه خورده تو ولوم‌های بالاتر بتونیم اون نویز کنسلینگ رو حس بکنیم، ولی نسبت به هندزفری مثل T13 ANC2 اصلا قابل مقایسه نیست. اون خیلی نویز کنسلینگش بهتر بود. کیفیت خود موزیک چطوره؟ کیفیت موزیک عالیه، مثل بقیه هندزفری انکر کیفیت عالیه، ولی میتونیم بگیم نویز کنسلینگ راضی نبودی؟ نه نبودم. چند میگی از 10 بهش؟ 7 میتونیم بگیم، یه چیزی بالاتر از R50i ولی کمتر از T13 ANC2. مرسی. خب الان میخوایم تست مکالمه ایرپاد انکر P25i رو بگیریم. علیرضا رفته بیرون کنار خیابون، به ما میخواد زنگ بزنه ببینیم این هندزفری داخل مکالمه چجوری عمل میکنه. سلام. سلام، صدای منو داری؟ آره من صدا تو دارم، تو صدا منو داری؟ بسیار عالی. من بعد که شما دارم، من عدالت 52 هستم، مثل بابای عدالت 52 54 کنار خیابونی که خیلی شلوغه و ماشین‌های زیادی دارن. صدای من واضحه برای شما؟ آره من صدات خیلی خوب دارم و صدای اطرافو هم تقریبا میتونم بگم که نمیشنوم، صدای ماشینا نمیاد. خیلی هم عالی. تو صدای منو داری؟ نه اکثرشو نمیشنوم، گهگدار یه صدای بوقی میاد ولی اکثرش نه. خیلی خوبی داره. من صدای شما خیلی خوبی واضح دارم و بعد اول که صدای مکالمه خیلی خوبه. حالا میام پیش شما. باش یه دقیقه. الو، صدای من داری؟ تیرم. الو، سلام، صدای من داری؟ سلام، بله صداتو داریم. صدای واضح میاد، صدای اطراف خیلی صدات واضح میاد. صدای خواننده معروف کنار فروشگاه هم میاد. محیط خیابون رو بهمون نشون میدی؟ یکم بلندتر صحبت میکنی؟ الان خوبه. بلوم صدام شد کردم. آره صدات خوبه. این اختلالی که داریم به خاطر اون سرعت اینترنت. آره این راسته این مدل خوب ثابت کامل ازش راضیم. بلوم صدام که متوسطه خوبه. به نظر منم اوکی. اون برام شما راضی دیگه؟ آره برای مکالمه خوبه، ولی خود طرف میگه که دیواسه با هم داره.
نویز کنسلینگی نداره به اون صورت، درست؟ حتی رو میکروفونش هم متوسط عمل میکنه ولی در کل خوبه، رضایت بخش. آره در کل آره من مثلا تغییریش خیلی خوبه، که گوشم کامل ساده میشه بخوام تغییر کنم نگهش دارم مثلا قابلیتی و آره. مرسی تیران، بیا داخل. خدافظ. خب یکی از خوبی‌های این دستگاه‌ها اینه که شما دستتون برای دستورهای لمسی بازه. یعنی میتونین اونجور که عادت دارین یا اونجور که دلتون میخواد این دستورها رو حالا انتخاب کنین. برای گوش چپ و راست هر کدوم 3 تا دستور داریم که مجموعاً میشه تقریباً 6 تا دستور. یه بار ضربه زدن، 2 بار، 3 بار، همینطور برای گوش چپ و برای گوش راست. اگر نخواستین میتونین ریستش کنین و حالا اونجور که خودش تنظیم کرده بود حفظ کنین. اگر نگاه کنین اینجا من روی خود ساقه ایرفون لوگوی ساندکور رو داریم که وقتی ساقه ماته این به صورت براق روی لوگو هک شده. که میتونین با استفاده از لمس کردن اون حالا دستورای لمسیتون رو بدین. من روی ایرفون چپ برای 2 بار تاچش سیری رو گذاشتم که حالا دستیار صوتی رو برای من بیاره بالا. من 2 بار تاچش میکنم ولی اشتباهی من ایرفون راست رو برداشته بودم. ایرفون چپ رو برمی‌دارم، 2 بار تاچ میکنم و میبینین که سیری فعال شد. یه بار دیگه امتحانش کنیم. سیری فعال شد، تاچش خوب بود. وقتی که شما ایرفونتون گم بشه بعد بخواین با استفاده از فایند دیوایس نرم افزارش پیدا کنین، به نظر من اصلا نمیتونین، چون صداش انقدر ضعیف بود که اگر توی حالا کیفی، جیبی یا یه ذره ازتون دور باشه شما اصلا نمیتونین پیداش کنین. خب قدیمم گفتم من بازیم خوب نیست ولی بازی رو دوست دارم. از آریا خواستم به جای من بازی کنه و صدای ایرفون رو تأخیرش رو تست کنه. از نظر آریا این یه ایرفون معمولی بود، یعنی نمیشه گفت ضعیف بود، نمیشه گفت خیلی خوب بود. از نظرش تقریبا میشه گفت به امتیازی که بهش از 10 داد 4 بود. ظرفیت باتری کیس 300 میلی آمپره، همینطور ظرفیت باتریای ایرفون ها هر کدوم 40 میلی آمپره. عمر باتری ایرفون با یه بار شارژ هر کدومشون 8 ساعته و اگر بخواین با کیس حساب کنین 28 ساعت، یعنی به کیس بهتون تقریبا 20 ساعت شارژ میده و زمان شارژی که طول میکشه تا ایرفوناتون شارژ بشن 1.5 ساعته، فول شارژ بشن البته، و کیستون 2 ساعته. این دستگاه یه دونه پورت شارژ تایپ C یا USB-C داره که شما میتونید با استفاده از این کیس ایرفونتون رو شارژ کنید. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودین. البته که همه چی رو دیدیم، قضاوت با خودتون به هم بگین که این ایرفون به دردتون میخوره یا نه. برای حمایت از ما حتما خرید از وبسایت خودمون beruskalabayou.com انجام بدیم و فروشگاه حضوریمون گرگان. پیج اینستاگرام آپارات یوتیوب ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین و توی کامنت ها برامون سوالاتون رو بنویسین. مرسی.